داداش چطوری حالت خیلی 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 عشق داشت. اومدم بهت آموزش بدم چه جوری اسکرین رکورد کنی از گوشی به سیستم. What؟ مگه میشه؟ مگه داریم؟ آره داریم برنامه های بی حالا. بعضی هم میگن برنامه آقا پولیه، با بهت پول بدم بخرم برنامه رو این کنم نمیدونم این کار. نداشت بهش بخری برنامه مفت مجانی بهت دارم میدم کیف کنی بدون این کارت کپچری بدون برنامه پولی اسکرین رکورد میکنیم با بهترین بیتریت. قراره داشتی برو بیا منتظرتم. Let's go. خب عشق داشت اومدیم سراغ برنامه اسکرین استریم میرورینگ. عجب برنامه عجب لامصب اصل گوش همش شوشی. آقا بریم دوستان عزیز. اسکرین استریم میرورینگ رو باز میکنیم. این برنامهشه ببینید پرو داره و میتونید شما پروش هم دانلود کنید تو همون گوگل پلی. هست این مشکلی نداره. آقا میزنیم روش میریم داخلش میریم توش میزنیم روش میریم توش. آقا استارت که من بزنم بچه‌ها خب مستقیم میاد روی سیستمم میشینه، ولی متاسفانه چون من الان آفیش کردم میبینید اینجا چیزی نیاورده به عنوان پیس و آن پیس چیزی نیاورده. برای همین فقط رو سیستمم نشسته ها. بعد اینجا فعالش کنم رو سیستم که بتونیم آقا داشته باشیم. خب بریم آقا سراغ تنظیمات این برنامه. این فایل دکمه‌شو بذاریم اینجا. این برای دکمه دسترسی هم خواستاش اسکرین تو استاپ بزنی قطع کنی اینا به دردت میخوره. بریم سراغ آقا این برنامه. شما که وارد برنامه میشید آقا اول با این صفحه مواجه میشید که آقا نوشته وب براورز که اصلا به درد شما نمیخوره. این برای کسایی که میخوان آقا توی اصلا یه سایت رکورد تو یه سایت لایو اسکرین کنن، به درد شما نمیخوره. برای درد شما فقط کدوم گزینه میخوره؟ گزینه VLC میدیا پلیر یا OBS. اچا عشق داداش لامصب OBS خیلی خوب. آقا میام این قسمت و الان میبینید این صفحه برام اومد. شما هم میتونید رو VLC داشته باشید هم رو OBS. ما کلا با OBS که میخوایم کار کنیم. بعدش شما این پایین یه آدرس دارید که این آدرس باید توی ویندوزتون وارد کنید، تو سیستمتون وارد کنید تو OBS. و الان بهتون نمیگم، آخر ویدیو بهتون اینو میگم چون تنظیمات داره، باید تنظیماتش اول انجام. آقا تنظیماتشو بیایم این قسمت روی کجا این ضربه میزنیم روی این قسمت ضربه میزنیم میریم داخلش. آقا اولی که سعی کنید دوتا تیک پایین آقا غیر فعال کنید، واقعا غیر فعال کنید چون به درد هیچ کی نمیخوره. این برای کسایی میخوان با USB وصل کنن به سیستمتون به درد اونا میخوره. بس یا بک‌گراند میرورینگ میخوان داشته باشن به درد اونا میخوره، به درد شماها نمیخوره. اصلا به درد کسی میخوان استریم بذارم نمیخوره واقعا. من خودم به شخص تو حالا اصلا دستشم نکردم، به درد من نمیخوره. بعدی آقا ویدیو رو داریم، ویدیو پرفنز چه صوتیه میدم. آقا اینا کاتش کنه ادیتورا کاتش کن. آقا میام اینجا اول رزولوشن آقا شما 1080 در نظر بگیرید. بچه‌ها بخواید کم چیه بخشید بیشتر در نظر بگیرید، مثلا من 1080 سرعت نتتون رو داره استفاده میکنه، حواستون باشه سرعت نت ضعیفی دارید و دارید با گوشتم پلی میدید. بچه‌ها سعی کنید رو 480 بذارید که پینگتون اذیتتون نکنه. اگر میخواید میتونید برید DNS بزنید که من آموزش DNS هم گذاشتم، برید ببینید. سعی کاری میکنه حداقل DNS تون پینگتون ثابت باشه. خب ولی بازم سعی کنید، چون سعی کنید رو 720 640 بزنید، 1080 به درتون زیاد نمیخوره. من چون خیلی باید کیفیت استریمم به شخص بالا باشه و اینترنت خوبی دارم رو 1080 گذاشتم. FPS شما بچه‌ها اینجا میتونید FPS تون تنظیم کنید. میخوان FPS چقدر داشته باشه؟ میتونید اصلا 0 FPS 46 0 FPS اصلا هیچ کاری براتون نمیکنه. مثل اینه یک اینجوری وایسادی خشک
کلی پیکسل و اینا، انگار عکس تو ماینکرافت ساختن اینجوری. آقا رو 60 FPS میتونید بذارید، بستگی به نتتون داره. بازم گفتم رو 120 FPS هم میتونید بذارید، بستگی به خودتون داره. و اینکه گوشیتون، بستگی به گوشیتون هم داره بچه‌ها. گوشیتون اگه 60 FPS ساپورت میکنه شما بذارید رو 60 FPS، اگه 120 FPS بذارید رو 120 FPS. به اینم دقت داشته باشین و اینکه به نتتون هم دقت داشته باشین. بعدی بیت ریت که سعی کنید بیت ریت رو با بیت ریت OBS هماهنگ باشه. یعنی اگه اونجا 4000 گذاشتید شما هم 4000 بذارید، 5000 گذاشتید 5000 بذارید، 3000 گذاشتید 3000 بذارید. و سعی کنید بیت ریتش رو بالاتر نذارید، کمتر هم نذارید، چون همکاری نمیگیره و باعث یه استریمتون یه چی میگم خیلی افت کیفیت و اینا داشته باشه و جالب نشه استریمتون. بعدش که شما کار این فرمت ویدیوه، شما میتونید همون H264 بذارید. شما بعدی رو کار ندارید اصلا، فقط اتوریت رو کار دارید که فعالش میکنید به همین راحتی. بعدی چی آقا؟ بعدی تنظیمات صداه. آقا بعضی هم میگن میخوایم میکروفون رو داخل این برنامه داشته باشیم. میکروفون من به شخص ندارم، میخوام میکروفون رو داخل این برنامه داشته باشم. باید چیکار کنم؟ شما میتونید بیاد اینجا، کجا؟ تو این قسمت، توی اولی. من کلا همه رو با فلش نشون بدم. رو اولی میزنید بچه‌ها، بیاین داخل. آخرین گزینه میکروفون به اضافه اینترنال رو میزنید. باعث هم میکروفون داشته باشید هم صدای تو بازی رو، و اینو کم و زیاد کنید صدای میکروفونتون هم تغییر میکنه دیگه، تأثیر رو داره. شما اگه میکروفون مثل من داری میخوای استفاده کنی از این دو صدای نشو اینا، میتونی بیای کجا؟ روی این قسمت فقط اینترنال رو بزنی، فقط از صدای بازی استفاده کنه. میکروفونتون اصلا دست نزنه، نیاز نداشته باشه به میکروفون بازیتون. خب آقا شما میتونید اینجا کیفیت صدا رو تنظیم کنید، بذارید رو 320 همین چیزی که همیشه هست. ولوم هم بذارید رو 200% که حداقل صدای بازیتون تو OBS باشه، یعنی صدای خوبی رو داشته باشین از یاراتون و صدای اونا کم نباشه. باز بچهای استریم ویورها صدای بچه‌ها رفیقاتون رو نداشته باشن، گیمرها رو. و وقتی که شما باهاشون دارین حرف میزنید، چالش میذارید و همین چالش گذاشتی، صدای کسایی که چالش رو بهت میگفتن نیست. استریم چی میشه؟ به درد مفت نمیخوره. اینا رو تنظیم کن. بعدی کامرا رو شما کار ندید، اصلا کار ندید، به هیچ عنوان کار ندید، چون بچه‌ها ماها تو گوشی پلیریم، با انگشت داریم کار میکنیم. آقا این انگشتامون اینجا همش درگیره، اصلا درگیرم نباشه شما اصلا هیچ ماشین بازی میکنید، داری اینجوری میکنی فقط. خب میاد چی؟ وبکمت اینجوری میشه، تصویرت میاد بالا میاد پایین، میاد بالا میاد پایین، میاد بالا میاد پایین. به درد نمیخوره. به چه دردت میخوره این وبکم؟ اصلا نیازم نداری. اینجا اوورلی میتونی بذاری، مثلا بیا اینجا تنظیم کنم اوورلی داشته باشم که بازم به دردت نمیخوره، اصلا به دردت نمیخوره. و تمام. میریم سراغ آخری که آقا آدرسمون رو چجوری وارد کنیم تو OBS که بتونیم استریم کنیم، بتونیم آقا اسکرین استریم رو داشته باشیم. آقا کاری نداره، شما میای اینجا یه فایل عدد رو میزنی، راست کلیک میکنی، عدد رو میزنی، میای مدیا سورس رو اضاف میکنی و همین رو. و حالا من چون مدیا سورس یه بار اضاف کردم، میام این قسمت میبینید شما اول که وارد چی یه لوک فایل دارید، لوک فایل رو که بردارید میان این قسمت. بچه‌ها سعی کنید دیلی رو روی 1 ثانیه بذارید و بیاین توی این پورت اینجا آدرستون رو وارد کنید. آدرستون چیه؟ آدرستون همین پایینیه. بذارید اینجا مشخص کنم براتون. آدرس شما بچه‌ها اینه. این آدرس شما بچه‌ها همه عددا باید یکی باشه، یعنی میذاری عددا مثل همینجا باشه. اگه نباشه به مشکل برمیخوری. اوکی رو میزنی و الان ببینید من سفر رو دارم. اگه برم از این ور توی بازی راحت تنظیماتتون که انجام دادید بعدش میاد چیکار میکنید؟ آقا اینو میاید میندازید این پایین.
من چرا 2 میدیا سورس دارم؟ اصلا میخوام باشه. خب الان شما راحت اسکرین کردید گوشیتون رو بدون کارت کپچر روی چی؟ روی OBS. نه من کارت کپچری داشتم. نه بذارید در بیام. نه کابلی وصل کردم، نه بلوتوسی روشن دارم، هیچی، کلا خالی داره از وای فام استفاده میکنه، نتو درگیر داره. ولی خوبیش این آقا پول نمیدم بدم 3 میلیون 4 میلیون بدم یک کارت کپچر بخرم بندازم این کنار، هنوز کاب بهش وصل کنم، این کار رو انجام بدم که بخوام یه تاثیر رو اینجا داشته باشه. چرا این کارو کنم بدون پول راحت؟ اگه خوشت اومد، اگه حال کردی داداش، عشق منی اولین که اگه حال کردی داداش، خوشحال میشم این ویدیو رو لایک کنی، بفرستی برای رفیقات، چه توی اینستا چه توی یوتیوب، و به من دلگرمی بدی با سابسکرایب کردنت و لایک کردنت، و حتی دوست داشتی کامنت بذار آقا مشکل داری توش، مشکل داری کسا مشکل داری، مشکل کشه اول بر آقا مشکل داری داداش کامنت کن. آقا مثلا من این ارور بهم برخورد تو استریم بودم، OBS یهو گفت زلات ارور نتورک داد، زلات کرش کرد، زلات نمیدونم این کار شد اون کار شد، یا زار تو زار. عشق داداشی برا خودت باش. مرسی که تا اینجا ویدیو همراه من بودی قلب داداشی، و همیشه یادت باشه داداش پشت بعد هر سختی یه پیروزی شیرین هست. به قول معروف که میگه آقا کلی تلخی اگه خوردی یه شیرین روش بخوری کلا اون تلخی رو از بین میبره. دقیقا همینه، تو کلی سختی رو تحمل میکنی تا اون شیرین رو داشته باشی، اون شادی و نشاط رو آخرش تجربه کنی. قلب داشتیم انشاءالله موفق باشی و ببینم بهترین استریمر جهان شدی. قلبی خدا نگهدار. با امید